من نمیخوام اینجا بمونم بهادر. میخوام برم کراچی پیش مادرم. همین. از منم فاصله بگیر. داداش زن داداش گیتی اینا رو برای شما گذاشت و رفت. بهادر من میرم. همراهی من با تو تا همینجا بود. برای دیدن مامانم اومدم بیرون و وسط راه تو به هم برخوردی. مامانم خودش اومد دنبال من. یعنی من دیگه به مقصدم رسیدم. الان موندن توی مسیر حماقت مگه نه؟ و در ضمن من عمدن باهات خداحافظی نکردم و رفتم. نه به این دلیل که مانعم بشی، بلکه به این دلیل که نمیخوام صورت ناراحتتو ببینم. تو همه کار برای من کردی و من خیلی خیلی ازت ممنونم. دعای من اینه که همیشه خوشحال باشی. प्यार की राह में मुझको यूं छोड़ने वाले, जा तुझे माफ किया, जा तुझे माफ किया, दिल को तोड़ने वाले। प्यार की राह में मुझको यूं छोड़ने वाले। सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया, जो लूटे दिल का जहां। दिल इतना रुलाया है गम मुस्कुराया कि अपने हैं अनजान। خانم مگه امشب نوبت غذای چینی و ماهی نبود؟ آره راستش من منو رو عوض کردم. غذای امشب رو خواستم به سلیقه گیتی درست کنم. گیتی این چه کاری عزیزم؟ پس چرا هیچی نکشیدی؟ از این بریز. خودم میریزم. فقط همینقدر؟ برنجم بریز. آفرین. این چیه؟ این چیه دخترم؟ تو اینو بده به من. این چه وضع غذا خوردنه؟ بیا. کافیه مامان، خیلی زیاد شد. لطفاً. کافی نیست دخترم. حال روزتون نگاه کن. خیلی ضعیف به نظر میای. چی شد؟ من اشتها ندارم. شما غذاتونو بخورید. عمو که از اومدنم به اینجا ناراحت نشده؟ نه بابا، اون چرا باید ناراحت شه؟ اینجا خونه مامانته، یعنی خونه خودته. آره، اما خونه ایشونم هست. آره، اینجا خونه نفیسم هست. اما نفیس خیلی منو دوست داره گیتی. اون غیر ممکنه که حرف منو بخواد زمین بندازه. هر کلمه‌ای که از دهنم بیرون میاد برای اون یه حکم محسوب میشه. گیتی، من ازت میخوام که تو پیش خودم بمونی. الانم زود غذاتو بخور. بعدش با هم میریم اتاقتو نشونت میدم. بعدش با هم کلی حرف داریم. من نمیخواستم با ظفر ازدواج کنم. بعدش سمیر بهم پیشنهاد داد که با شما در ارتباط باشم. سمیر کیه؟
برادر شوهر عمه فریه. اون منو دوست داشت. و تو؟ منم همینطور. پس چطوری با بهادر ازدواج کردی؟ آخه چرا؟ این شکای بی جای اقبال هم زندگی منو نابود کرد، هم زندگی تو رو. اون بابات اصلاً عوض نشده گیتی. بابا با شما چی کار کرده بود؟ من با نفیس نامزد شده بودم. با رضایت پدر و مادرم خود نفیسم نامزدی و ترتیب داد. همون روزا من دانشگاه ثبت نام کردم و با اقبال توی دانشگاه آشنا شدم. اون خانواده‌شو فرستاد خواستگاری من. خانواده من وقتی پول و ثروت و سطح خانواده‌شو دیدن، منو به عقدش در آوردن. بعد از ازدواج فهمیدم که اون فقط پول و مقام داره. عشق و محبت سرش نمیشه. اصلا نمیفهمه. اقبال فکر میکرد بعد ازدواجمونم من هنوز نفیس و دوستش دارم و با همین شکا زندگیمون نابود شد. یه روز اون تو رو از من گرفت و منو از خونه انداخت بیرون. با حال پریشون اومدم خونه بابا و بلافاصله برگه های طلاق رو فرستاد. منم طلاق گرفتم. برای دیدن تو بارها به حیدرآباد اومدم اما نذاشتن ببینمت. حتی یک بارم نتونستم ببینمت. من دنبال شما میگشتم. توی ذهنم همش سوال بود و میخواستم بدونم آخه چه اتفاقی افتاده که شما منو ول کردین و رفتین. دیگه ولت نمی کنم و جایی نمیرم. به هیچ وجه ولت نمی کنم. دختر عزیزم، عزیز دلم. من میدونم تو به خاطر رفتن گیتی ناراحتی. اون همیشه میخواست که بره پیش مامانش. به همین دلیل از خونش رفت. من فقط براش یه همسفر بودم. به نظر من اصلا نباید میذاشتیم از اینجا بره پسرم. اون مگه از ما پرسید؟ ارتباطشو قطع کرد و رفت. پسر،
این چه حرف احمقانه یه داری میزنی؟ مگه اون معشوقت بوده که باهاش دعوا کنی و بره از خونه بیرون قهر کنه؟ اون همسرته. پیوند زن و شوهرای پیوند قلبیه اینجوری تموم نمیشه. برو برش گردون خونه. فایده ای نداره. میدونم اون بر نمیگرده. پسرم از رحمت خدا نباید ناامید و مایوس بود. تو یه بار تلاش کن و ببین. الان فهمیدم محبت با تلاش نه، با تقدیر به دست میاد. اگه همراهی گیتی توی تقدیرم باشه، اون دوباره بر میگرده. شما هم برای تقدیر من دعا کنین. قبول دارم که محبت تو تقدیر آدمه، اما با سعی و تلاش میشه اون تقدیر رو عوض کرد. تلاش کن و صبر داشته باش. دعای من همیشه باهاته. تو بیدار شدی؟ اصلا نخوابیده بودم. دارم به این فکر میکنم که از این به بعد قراره اینجوری باشه. ببین راستش نفیس، گیتی تنهایی میترسید بخوابه، واسه همین بهم گفت من کنارش بخوابم. یواش یواش عادت میکنه، دیگه مشکلی پیش نمیاد. تا کی میخواد اینجا بمونه؟ اون دیگه همیشه اینجا میمونه نفیس، کنار من. چرا؟ اقبال اونم از خونه انداخته بیرون؟ اون نه تنها گیتی رو از خونه بیرون کرده، بلکه اونو به عقد خدمتکارش هم در آورده. منظورت چیه؟ اون شوهر داره، تو آوردیش اینجا؟ با رضایت خودش ازدواج نکرده، به زور عقدش کرده. به زور عقدش کرده باشه یا با رضایت، اما بدون اجازه شوهرش چجوری تونسته بیارش اینجا؟ اما نمیخواد با اون پسر زندگی کنه نفیس، و منم نمیخوام با اون زندگی کنه و بهش ظلم بشه، واسه همین با خودم آوردمش. اما به زودی این ازدواجشون هم تموم میکنم. خب باشه درسته، اما نفیس من خیلی خستم، میخوام یکم بخوابم. تو مشکل چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میری عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارہ ہو. آقا جمیل چرا تلفنشو بر نمیداره؟ قلبم قبول نمیکنه. وقتی قلبت قبول نمیکنه باید با عقلت مشورت کنی. قلبت چی رو قبول نمیکنه؟ اون آقا جمیل توی شرکت یادت هست؟ آره یادم میاد، یکی دو بارم اومده بود خونه. آره همون. ظفر میگه که توی شرکت حساب کتابا رو به هم ریخته و 400,000 از حساب شرکت میخواسته برداره، اما قبل از این یه قرونم این ور اون بر نشده. از وقتی بهادر رفته
پس چرا اینقدر فکر میکنی؟ خودتون برین شرکت و یه نگاه به کارا بندازین. اون وقت میفهمین چی شده و کی پشت این کاره. آره حرفت که منطقیه. یه چیزی بگم. بگو. وقتی به شرکت رفتن فکر میکنین لازم نیست به کسی چیزی بگین. بی خبر برین. اون وقت میتونین بفهمین مشکل چیه. چی شده خانم؟ چرا اینقدر عصبانی؟ به ظفر بگید که از نیلم دور باشه. چرا؟ چی شده؟ سر هر چیزی باش در میفته و دعوا را میندازه. از این کارش خوشم نمیاد. باشه، من با آبجی حرف میزنم. اصلا نیازی نیست با آبجی حرف بزنید. شما خودتون باش حرف بزنید، اونم با زبون خودتون، و این عشقتون به خواهرزادتون رو بذارید کنار. منور نسرین، الکی دلخوری پیش میاد. چند وقت دیگه جشن عروسی نیلمه. قرار دخترمون بره آمریکا. من پیش ظفر و آبجی آدم بده میشم. واقعا منور. ترسو بودنم حدی داره دیگه. مراعات کردن ترسو بودن نیست. خانواده اگه جرمی انجام بده پس مجرم میشه و مراعات مجرمو نمیکنن بلکه مجازاتش میکنن. اگه ظفر دوباره همچین اشتباهی بکنه با آبجی حرف نمیزنم، مستقیم با داداش اقبال حرف میزنم. اصلا نمیفهمم داداش چرا همه ی کاروبارو به اون سپرده. اینو نگاه کن، ببین چقدر خوشگله. مگه نه؟ قشنگه نه؟ و اینو ببین، از این رنگش مطمئنم که خوشت میاد. ببین خیلی خوشگله. حالا وایسا رنگ مورد علاقه‌مو بهت نشون بدم. شما این همه لباس خریدید اما من به این چیزا علاقه ندارم. علاقه به جیبت بستگی داره و اگه توی جیب کسی پول باشه علاقه هم خود به خود پیدا میشه. من میدونم دخترم بهادر پول و ثروت نداشت و تو خونه اقبال تو اجازه نداشتی، اما اینجا دیگه خونه مادرته. تو اینجا اصلاً اذیت نمیشی. تو هر کاری که بخوای میتونی انجام بدی. هیچ کی نمیتونه مانعت بشه. خب ببینم تو برنامه‌ات برای بعد از این چیه؟ چه برنامه‌ای؟ تو میخوای با بهادر زندگی کنی؟ نه، اما پس درسته. دیگه هیچکی مجبورت نمیکنه که باهاش زندگی کنی و حتی نیاز نیست که اونو ببینی. منم دلم نمیخواد. نمیخوام دخترم با آدمای معمولی و سطح پایین زندگی کنه و ما پرونده طلاقو باز میکنی. تو اصلا نگران نباش دخترم. حالا پاشو دیگه، زود باش. آفرین، پاشو. غمگین بودن رو بذار کنار. برو بیرون، دنیا رو ببین، خوش بگذرون. اصلا بیا امروز با هم بریم بیرون. کجا؟ هر جایی. میریم دور میزنیم، خرید میکنیم. تازه بیا این لباس دارم الان بپوش. خانم آقا باهاتون تماس گرفته بود. ای بابا، من گوشیمو توی اتاقم گذاشتم. خب چی میگفت؟ دارن میان خونه، باهاشون مهمونم میان. واسه همین گفتن بهتون خبر بدم. باشه درسته، میتونی بری. چشم خانم.
نفیس همه برنامه همونو به هم زد عزیزم. پس تو برو. من به راننده میگم که ماشین آماده کنه. مامان من هیچ جا نمیخوام برم. اینجوری راحت ترم. تو باید بری. تازه باید تنها بری. باید اعتماد به نفس پیدا کنی. با راننده برو و با خیال راحت خرید کن. مامان شما این همه وسیله خریدید. حالا من چی برم بخرم؟ دخترم تو دنیا خیلی چیزا برای خریدن هست. کتاب هست، عطر هست، جواهرات هست، کیف هست، کفش هست. باشه درسته، من میرم کتاب بخرم. خوبه. پس دیگه سری برو حاضر شو. آفرین. علاقه به جیب بستگی داره. وقتی توی جیب کسی پول باشه علاقه خود به خود پیش میاد. من میدونم دخترم بهادر پول و ثروت نداشت و تو هم تو خونه اقبال اجازه هر کاریو نداشتی. این کولر رو من خریدم. جلوی مادر اسم اقبال خانه آوردم تا از تنهاش در امان بمونم. راستش من واسه چند دقیقه میخوام گیتی خانوم رو ببینم. کار مهمی دارم. اگه به اندازه 1 ربع تا 20 دقیقه اجازه بدید برم داخل خیلی ممنونتون میشم. خانم مهمون اومده. اومد؟ انقدر زود؟ باشه پس تو ببرش تو پذیرایی، منم میام. در ضمن گوش کن، برای مهمون فعلا آب میوه ببر. باشه چشم خانم. شما؟ من بهادر زمانیم. بهادر. آها، پس بهادر تویی؟ همونی که اقبال حسن به زور گیتی رو به عقدش در آورده بود. تو همون بهادری؟ بله، من شوهر گیتیم. خب چطوری اومدی اینجا؟ اومدم اونو ببینم. نه خیر، اومدم با خودم ببرمش. پیش خودت چی فکر کردی؟ که اون باهات برمیگرده؟ بالاخره که باید برگرده. من شوهرشم. تو اینجوری با تکرار کردن این که شوهرشی داری خودتو فریب میدی بهادر. من خیلی خوب میدونم که عقد شما تو چه شرایطی بوده و چرا این اتفاق افتاده. و همچین پیوندی کاملا مشخصه که از روی اجبار بوده. اما از سمت من این پیوند اجباری نبوده. اما از سمت گیتی بوده نه؟ اینو خودش بهتون گفته؟ من مامانشم. اون حتی نیازی نیست در این مورد چیزی بگه. اما تو باید به این فکر میکردی که واقعا لیاقتشو داشتی؟ خونه زندگی تو محله‌ای که زندگی میکنی دیدی؟ معذرت میخوام. من از گفتن این حرفا اصلا خوشم نمیاد. اما آدم قبل از مستحکم کردن پیوندش با یکی باید به جایگاه و مقام خودش فکر کنه. از اینجا برو. برگرد برو حیدرآباد و به زودی برگه های طلاق برات فرستاده میشه. طلاق؟ آره، طلاق. من میخوام گیتیو ببینم. اگه اون میخواست تو رو ببینه حتما تو رو میدید، بعدش میومد اینجا. اما اون لازم ندونست. اما من لازم میدونم خانم. تا وقتی گیتی با زبون خودش این حرفا رو بهم نزنه من نمیتونم به حرفاتون اعتماد کنم. لطفاً صداش کنید. وقتی میگم گیتی نمیخواد با تو زندگی بکنه
پس باید اینو بفهمی که دلش نمیخواد، نه؟ یه بار صداش بزنید لطفا. تو چرا اصرار میکنی؟ من بهت گفتم که اون دلش نمیخواد تو رو ببینه و در ضمن اون الان رفته خرید. بعد مدت‌ها دخترم فرصت خرید کردن پیدا کرده. فرصت پیدا کرده کاری که دوست داره بکنه. من فکرشم نمی‌کردم که اقبال حسن انتقام منو بخواد از دختر مظلومم بگیره. چطور تونست اونو بده به تو؟ تو چی میتونی بهش بدی؟ فقط 2 بعد غذا؟ من هر حرفیو که لازم بود بهت گفتم بهادر. فضیلت. بله خانم. وقتی آقا رفتن پذیرایی رو مرتب کن. خداوند عشق شما دوتا رو همیشه پابرجا و سلامت نگه داره. تا امروز فقط زنجلیل شنیده بودم، امروزم با چشمای خودم دیدم. که نکنه آدمای حسود عشق شما دوتا رو چشم بزنن. प्यार की राह में मुझको यूं छोड़ने वाले जा तुझे माफ किया, जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां दिल इतना रुलाया है गम मुस्कुराया कि अपने हैं अनजान. سلام علیکم خاله. علیک سلام دخترم. چطوری عزیزم؟ چطور به نظر میاد؟ اوه ماشاءالله خیلی هم زیبایی. آره خودم هم میدونم. لطفا بشینید دیگه. خب دخترم یکم از خودت برامون بگو. به نظرت رومینا چطور بود؟ بی نهایت زرنگ و مکار. خیلی خوب بود. ازش خوشم اومد. دختر شیرینی بود. دلسوز بود. به نظرت به سمیرمون میاد؟ این دختر حتما آرامش خونمونو به هم میزنه. آره خاله خیلی بهش میاد. در ضمن همیشه آرزو داشتم که جاریم خنده رو باشه، دلسوز باشه، کاملا شبیه خودم باشه. راستش داشتم فکر میکردم اگه رومینا و مامانش رو یه شب شام دعوت کنیم، احسان هم به همین بهونه باهاشون آشنا میشه. چطوره؟ آره حرفت درسته. حتی خیلی دلم میخواست احسان میتونست امروز با همون بیاد. به هر حال آخر هفته همیرا و رومینا رو دعوت میکنیم. آره هر جور شما مناسب بدونی. خانم از دیدنتون خوشحال شدم. غذا هم خیلی خوشمزه بود. ممنون پسرم. منم از دیدنت خیلی خوشحال شدم. نفیس آدمای زحمتکش رو خیلی دوست داره. امیدوارم که با نفیس همکاری خوبی داشته باشی. همه تلاشمو میکنم که هر دو طرف تو این همکاری پیشرفت و ترقی کنن. شما گفتین من مثل پسرتونم مگه نه؟ پس هفته دیگه برای شام خونه ما دعوتین. وای باز تو اومدی. امروز صبح اینجا بودی. من میخوام گیتی خانومو ببینم. امروز صبح نتونستم ببینمش. لطفاً بذار برم داخل. خانم جان اجازه نمیدن. الانم مهمون دارن. نمیتونی بری داخل آقا جون. آقا میگفت شما از حیدرآباد هستید. چه تصادف خوبی. همسر منم از حیدرآباده. به به. خب الان دیگه باید بریم. نظرت چیه؟ حالا که به توافق رسیدین من چی میتونم بگم؟ پس هفته دیگه انشالله همدیگه رو میبینیم به صرف شام. خیلی ممنونم. به سلامت. ببین من چند دقیقه حرف میزنم و برمیگردم داداش. لطفا.
خانم ببخشید خانم، این به زور وارد شد. منم گفتم نه، ولی خب این کیه؟ نفیس، این بهادره. تو چرا بازم اومدی؟ مگه بهت نگفتم دیگه حق نداری بیای؟ ولم کن، بذارید یه دقیقه باش حرف بزنم وگرنه از اینجا نمیرم. اینجا چه خبره؟ تو چی کار میکنی؟ خان، این پسر رو بنداز بیرون. من قبلنم گفتم گیتی دلش نمیخواد تو رو ببینه. تو کجا این حرف رو نمیفهمی ها؟ من تا گیتی رو نبینم هیچ جا نمیرم، مطمئن باشید. ولم کن. خان، اینو بندازش بیرون و دیگه جلوی چشمم نیاد. گفتم تا گیتی رو نبینم هیچ جا نمیرم. منو ول کن، ول کن. گیتی؟ گیتی؟ نفیس تو برو داخل. من میرم داخل. اما تو این دختر تحویل اون پسره میدی و تمام. گیتی بیا بیرون. ولم کن.